درود دوستان عزیزم، به کانال خودتون خوش آمدید. لطفاً با سابسکرایب و زدن زنگوله و اشتراک گذاری ویدیوها، همچنین نوشتن حتی یک اوکی از ما حمایت کنید. سپاس. اونی که قرار بود به مردم آموزش بده که چجوری با 1,000,000 تومان شغل ایجاد کنن، خودش شغلش رو از دست داد. مشت نمونه یه خرواره. عبدالملکی نه لامبورگینی ساخت، نه 1,000,000 شغل ایجاد کرد، نه آموزش داد چطور با 1,000,000 تومان میشه کار تولیدی کرد، و او نماد یک طبقه تندرو پرمدعا و پر از شعارهای کودکانه بود. و این در حالیه که این جماعت سالهاست که با دروغ مشغول فریب مردم و تاراج کشورمون هستن. جماعت مذهبی بیشتر جامعه فریب خوردگان رو تشکیل میدن. واقعا نمیدونم چه زمانی میخوان چشماشون رو باز کنن. در همین رابطه پس از استعفای عبدالملکی، سرپرست وزارت کار مشخص شد. یار جلیلی و یک دانشگاه امام صادقی دیگه، زاهدی وفا که به عنوان سرپرست وزارت کار منصوب شده، در انتخابات 1392 مسئول کمیته اقتصادی ستاد جلیلی بود و نقش پررنگی در تیم او داره. او همچنین از اساتید و مدیران دانشگاه امام صادق نیز بوده. حالا نگاهی به دانشگاه امام صادق و عمل کرده اون. همانطوری که همه میدونیم، همه آخوندها یکسان نیستن. به عنوان مثال، آخوند مهدوی کنی مدتی وزیر کشور بود، ولی بعد از آن از سیاست کنارگیری کرد و عمر پربرکت خودش رو صرف تأسیس دانشگاه امام صادق کرد. مرحله اول تهیه زمین و ساختمان دانشگاه بود. او به جای تلاش و صرف هزینه برای خرید زمین و ساخت دانشگاه، فکر زیرکانه‌ای کرد و زمین و ساختمان مرکز مطالعات مدیریت که متعلق به لاجوردی بود رو مصادره کرد. و این در حالیه که مرکز مطالعات مدیریت شعبه دانشگاه هاروارد در ایران بود و هنوز هم به آن منطقه پل مدیریت میگن. و اما موقوفه رو از تولیت وقف آخوند منتظری غصب کرد. بعد از آن خودش رو رئیس مادام العمر دانشگاه اعلام کرد و خانه مجلل داخل محوطه دانشگاه به وسعت 5,000 متر مربع برای خودش برگزید. سپس همسرش خانم قدسی سرخی رو هم رئیس مادام العمر واحد خواهران اعلام کرد. و اما قوانین این دانشگاه مستقل از وزارت علوم بود و این آیت الله شخصا حقوق و مزایای خودش و همسرش و دیگران رو مشخص میکرد. او بعداً از مازاد بودجه دانشگاه چند بنگاه اقتصادی برای خودش ایجاد کرد، از جمله پوشاک جامعه و داروسازی حیان و مجتمع میلاد نور در شهرک غرب و همینطور مرکز خرید بزرگ نور در تقاطع ولی عصر و طالقانی و غیره. برادر بزرگترش هم محمد باقر باقری کنی قائم مقام رئیس دانشگاه و عضو فعال بیت رهبریه. همین برادر قائم مقام دو پسر داره، یکی علی باقری استاد دانشگاه اقتصاد امام صادق که معاون سعید جلیلی استاد علوم سیاسی دانشگاه امام صادق در شورای عالی امنیت ملی بود. پسر دیگرش هم مصباح الهدا باقری کنی استاد مدیریت دانشگاه امام صادق که داماد خامنه ای الدنگ و همسر خانم بنت الهدا خامنه ایه که او هم چند سالی مدیریت طرح و برنامه دانشگاه و رئیس دانشکده مدیریت آن بوده. دختر آخوند کنی صدیقه مهدوی کنی استاد علوم قرآنی دانشگاه امام صادق و قائم مقام مادرش در واحد خواهرانه. همسر این خانم آخوند ابراهیم انصاریان، فرزند شیخ حسین انصاریان، مسئول دفتر آیت الله در مجلس خبرگان بودند. این زوج دو فرزند دارند: ظهیر انصاریان استاد فلسفه دانشگاه امام صادق که مدیر اداره گزینش دانشجویان بود و زهی انصاریان که در واحد خواهران دانشگاه امام صادق شاغله. جالبه که بدونید همه نامبردگان که استاد دانشگاه امام صادق هستن در همین دانشگاه، یعنی دانشگاه پدرشون، فارغ التحصیل شدن. دختر کوچک این آیت الله هم مهدی مهدوی کنیه که فارغ التحصیل و استاد تاریخ اسلام دانشگاه امام صادقه
که همکنون مدیر گزینش واحد خواهران و نیز مدیر مدارس دخترانه غیر انتفاعی وابسته به دانشگاهه. همسرش آخون سید مصطفی میرلوهی هم عضو هیئت علمی و مدیر کل روابط عمومی و امور بین الملل دانشگاه امام صادق و مدیر و امام جماعت و تولیت مسجد امام صادق در میدان فلسطینه. این زوج سه فرزند دارند. فرزند اول سید محمد حسین میرلوهی که فعلاً دانشجوی دانشگاه امام صادق و ضمناً داماد آخوند علیرضا پناهیانه و دو فرزند دیگر هنوز مدرسه میرن و تصمیم دارن که با تلاش و کوشش در دانشگاه پدر بزرگشون استاد و مدیر بشن. این آیت الله یک فرزند پسر هم داره به نام محمد سعید مهدوی کنی، فارغ التحصیل و استاد ارتباطات دانشگاه امام صادق که هم اکنون ریاست دانشگاه رو بر عهده داره. همسرش هم از همین دانشگاه مدرک گرفته و در همین دانشگاه کار میکنه. این زوج سه فرزند دارن که اونها هم هنوز به سن دانشگاه نرسیدن که وارد دانشگاه خانوادگی بشن. واقعا این خانواده باید الگویی برای همه خانواده های جهان باشن و شخص آیت الله که عمر خودش رو صرف علم، دانش و مال حاصل از علم کرد. این دانشگاه به اقوام و وابستگان مقامات که میخوان وزیر یا نماینده مجلس یا مدیر کل بشن و مدرک مناسب ندارن امتیازات خاصی میده که در کمترین زمان مدرک مورد علاقه خودشون رو تحصیل کنن. و این در حالیه که اکثر مدارک دکترایی که مدیران جمهوری اسلامی جهت پست و منصب نیاز دارن توسط همین دانشگاه صادر شده. میده که حالا من یه چیز جالب تر بهتون میگم، برای مردم هم احتمالاً خیلی جذابه. اگر دولت آینده هیچ اقدامی انجام نده، سال بعد تورم حتما 10-15% پایین تر از امسال خواهد بود. یعنی مشابه وضعیتی که اول دولت آقای روحانی شد. دقیقاً. یعنی بدون اینکه اتفاق ویژه‌ای در سال 92 رخ بده، شروع کرد در واقع منحنی تورم به کاهش خودش. این رو از الان من میخوام بگم در مورد سال 1400 یا 1401 که آقایون به نام میخوام بزنن توجه داشته باشن که بخشیش بدون هیچ اقدامی هم حاصل خواهد شد. این قربون این شانستون برم، یعنی یه 15% همینطوری تو جیبتون هست، اینم میذارید به حساب خودتون، ما هم کیف میکنیم که آفرین چقدر شما خوبید. این فرد رو میشناسید؟ از فضا نیومده، در سوئیس هم زندگی نمیکنه. ایشان احسان خاندوزی یکی از بانیان وضع امروز هستند. او زمانی که هیچ کاره بود اینگونه با قلدری میگفت، ولی امروز به عنوان وزیر اقتصاد دولت تمام زندگی مردم رو به هم ریخته و توان کنترل قیمت گوجه رو هم نداره، چه برسه به تورم. دلار سعودی، سکه سعودی، مسکن سعودی، خودروی سعودی، تنها چیزی که رو به افوله ریال داخل جیب ملته که به لطف همین مدعیان اقتصاد بلد انقلابی در حال تبدیل شدن به بی ارزشترین ارز دنیاست. قیمت یک ماشین در ایران چیزی حدود خوشبینانش 20 برابر، بدبینانش 40 برابر قیمت خودروی جهانیه. خیلی راحت هم قابل محاسبه است. چلا، یعنی اونایی که فکر میکنن ما ماشین رو تو ایران داریم مثلا 2 برابر قیمت جهانی میخریم خیلی اشتباه میکنن. ما میتونیم قشنگ ثابت کنیم که مثلا ما خیلی از ماشین رو تو ایران داریم 40 برابر قیمت جهانی میخریم، به مردم اون تحمیل میکنیم. پیشبینی حسین علی منتظری از پایه‌گذاران و مبتکران ولایت فقیه و قائم مقام معزول رهبری توسط خمینی. وی پس از عزل منتقد ولایت وقیح شد و در حصر خانگی در سال 88 مرد. به چه مدعوضی شد این مردم رو کتک بدنیم برای اینکه میگه نه تو قبول نداشتیم. من نه خودم نه پیغمبر. من اطلاع دارم که تو قوم اوردن تو مساجد باتون تقسیم کردن برای اینکه بسیجی ها مردم بزنن. آیون همطور دنبالشو گرفتم و همچون حفظ نظام حادث و وحدت کلمه. وحدت کلمه چی؟ شما خودتون تفرقه درست میکنید. وحدت کلمه کشور مالی مردمه. ما یه فصل در قانون اساسی همیش راجع به حقوق مردم داریم. ای آقایون این فصل رو اصلا نادیده میگیرم. فقط یه بلایت مطلقه درست کردم که من یادم، من بازنگری رأی ندادم برای که بلایت مطلقه قبول نداشتم. با این که بلایت وقتی ما درست کردیم بابا جون،
اما معذاله که ولایت مطلقه غلطه. خودی پیغمبر اکرم هم ولایت مطلقه نداشت، بلکه خدا تو قرآن به پیغمبر گفت فحکم بینهم بما انزل الله. من پتیل حتی میخوایی بگوی نیم، پیغمبر هم ولایت مطلقه نداره. آقایون یه ولایت مطلقه دو کن، باقی اصول قانون اساسی همه نادیده گرفته میشه. با این که این اصول مردم حق اجتماع دارن. ما از اول که انقلاب شد یاد انگاجیم استقلال آزادی، معنیش آزادی معنی آزادی مسئولی نیست. یعنی 43 سال فساد آخوندی، آیا دیگه وقتش نرسیده که تموم بشن؟ مثل اینکه مردم ایران رو جادو کرده بودن و زیبایی رو زشتی و پلیدی می دیدن. باید مردم این روزها رو می دیدن تا باور کنن که جمهوری اسلامی چه کثافت خونه ایه. من امروز صبح که داشتم وارد وزارت حاجی می شدم، دوستان دم در حراست به بنده گفتن چون آستین کوتاه تنت هست دیگه نمیتونی وارد وزارت خارجه بشی، در حالی که 80% آقایون اینجا آستین کوتاه دارن در آره 80% میشه. عرض میکنم که باشه، من از هفته آینده زیر بار نمیرم و چون آستین کوتاه میپوشم متاسفم که نمیتونم در خانه خودم که با همه وجود دوستش دارم وارد بشم. چین رئیس دوره‌ای بریکس بوده، روسیه حضور داشته، ایران رو دعوت نکردن، فوج فوج سردار و سرهنگ رو فرستادیم به سفارت روسیه در تهران. قسمت اولش دیگه ها، میام قسمت اولش که شوخی نه شوخی نبود. بعد امارات رو، عربستان رو، نه جدی میگم، یعنی حراست اعلام کرد که بنده از هفته آینده نمیتونم وارد وزارت خارجه بشم. خب حالا این رو با هم بعد جلسه صحبت میکنم. سید حسن خرس الله میگه اتفاقات مهمی در حد یک انفجار بزرگ قرار بیفته که باید همه حواس‌ها جمع باشه. در همین رابطه یک آذربایجانی فیلمی از قاسم سلیمانی پخش کرده که در آن رفتار قاسم سلیمانی بسیار اروتیک و همراه با لذت‌جویی و کامجویی از یک دختر نوجوانه. Dini rəhbərimizin hansı kitabına uyğun olaraq icra olunur bu cür təsəlli formaları? بهترین ها رو برای تک تکتون آرزو دارم. روز و روزگارتون خوش.